سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان هستم. خیلی خوش آمد میگم به عزیزانی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن و تشکر میکنم از دوستانی که از قبل همراه چنل ما بودن. در این چنل ما آگاهی بخشی های پزشکی، آشنایی با انواع بیماری ها، سبک زندگی سالم، دانستنی های پزشکی و مطالب از این قبیل داریم. بنابراین اگر این مطالب میتونه براتون مفید باشه یا به این مطالب علاقه دارید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر دوست داشتید حتما به دوستان و آشنایان خودتون چنل ما رو معرفی بکنید. اما موضوع ویدیو امروز در رابطه با بیماری بواسیر، اینکه هموروئید چیه. بیماری بواسیر یا هموروئید نوعی بیرون زدگی مقعدیه که بر اثر التهاب سیاه رگ‌های اطراف مقعد و یا داخل کانال رکتوم به وجود میاد. معمولا حدود نیمی از بزرگسالان بالاتر از 50 سال به این آرزه دچار میشن. از مهمترین علائم بواسیر میشه به یبوست، خون در مدفوع و خارش اشاره کرد. بیماری بواسیر در انگلیسی با نام هموروئید شناخته میشه و به 3 دسته هموروئید داخلی، هموروئید خارجی و پرولاپس دسته‌بندی میشه. در حالی که بواسیر داخلی معمولا در داخل کانال رکتوم به وجود میاد، بواسیر خارجی بیرون از دریچه مقعدی به وجود میاد و شایع ترین و دردناکترین نوع بواسیر هم همین بواسیر خارجیه که بیرون از مقعد ظاهر میشه و حتی نشستن رو برای فرد سخت میکنه. این برآمدگی های برجسته میتونه همراه با درد، سوزش و خارش باشه. در رابطه با علائم بواسیر یا هموروئید، ببینید عده زیادی از افراد ممکنه به علائم هموروئید دچار باشن اما به دلیل عدم آشنایی اون رو تشخیص ندن. در اینجا چند مورد از شایع ترین علائم هموروئید رو به شما معرفی میکنم. احساس خارش شدید در مقعد، ناراحتی و درد در اطراف مقعد به خصوص در هنگام اجابت مزاج، برآمدگی یا مشاهده چیزی شبیه به گوشت اضافه در اطراف مقعد، نشت مدفوع یا ترشحات مقعدی، احساس درد در هنگام حرکت روده، مشاهده خون در مدفوع و یا بر روی دستمال کاغذی، احساس مداوم نیاز به دستشویی به گونه‌ای که فرد بعد از اینکه از دستشویی بیرون هم میاد باز هم احساس میکنه چیزی داخل مقعدش گیر کرده. اما علت چیه؟ ببینید بسیاری از بیمارانی که برای درمان بواسیر مراجعه میکنن این سوال رو دارن که اصلا من چرا باید به بواسیر مبتلا بشم. در اینجا من دلایلی که میتونه شما رو به بیماری هموروئید یا بواسیر مبتلا بکنه خدمتتون عرض میکنم. وارد شدن فشار زیاد به وریدهای اطراف مقعد، فشار آوردن در حین دفع، عوارض ناشی از یبوست مزمن، به مدت طولانی نشستن بر روی توالت یا در محل کار، داشتن سابقه خانوادگی ابتلا به بواسیر، داشتن اضافه وزن و کم تحرکی، جابجایی وسایل و اجسام سنگین. اینها دلایلی هستند که میتونن یک فرد رو به بیماری هموروئید یا بواسیر مبتلا بکنن. بنابراین اگر هر کدوم از این دلایل شامل حال شما میشه حتما بیشتر مراقب باشید. اما در کل چه افرادی در معرض ابتلا به بواسیر هستن؟ ببینید سبک زندگی افراد نقش بسیار مهمی داره در ابتلا فرد به بواسیر، اما دلایل متعدد دیگه ای هم وجود داره که میتونه فرد رو در معرض خطر ابتلا به بواسیر قرار بده. در اینجا اونها رو خدمت شما عرض میکنم. اولیش سابقه ارثی خانواده است. بواسیر میتونه از طریق ژنتیکی از والدین به کودک منتقل بشه. بنابراین اگر والدین شما دچار بواسیر بودن یا هستن، این خطر احتمال ابتلا به بواسیر رو در شما
افزایش میده. کارهای سنگین و نشستن طولانی مدت، کسانی که به صورت مداوم اجسام سنگین رو جابجا میکنن و یا بلند میکنن و یا شغلهای کارمندی و رانندگی دارن، با نشستن طولانی مدت در حقیقت بیشتر در معرض خطر ابتلا به بیماری هموروئید قرار دارن. فشار آوردن به اسفنکترها در زمان دفع. ببینید زمانی که در هنگام دفع بیش از حد فشار میارید به مقعد یا به مدت طولانی بر روی دستشویی میشینید، به عضلات اسفنکتر فشار وارد میشه و این هم احتمال ابتلا به هموروئید رو در شما افزایش میده. رابطه از پشت، یکی از دلایلی که میتونه باعث به وجود اومدن هموروئید بشه رابطه مقعدیه. ببینید تحریک مقعد به وسیله رابطه مقعدی میتونه باعث به وجود اومدن هموروئید در فرد بشه. هنگامی که فرد رابطه مقعدی برقرار میکنه به عضلات اسفنکتر آسیب وارد میشه و در صورت آسیب دیدن رگهای موجود در مقعد به صورت ورم کرده در میاد و فرد رو در معرض ابتلا به بیماری هموروئید قرار میده. و همچنین بارداری. ببینید زنان باردار به احتمال بسیار زیاد دچار بواسیر هنگام بارداری هستند. به چه دلیل؟ به این دلیل که وقتی رحم بزرگ میشه روی وریدهای روده بزرگ فشار وارد میکنه و باعث برجستگی اونها میشه. پس در افراد باردار میشه گفت بواسیر یک عارضه طبیعی است. اما انواع بواسیر، به صورت کلی بواسیر به 3 دسته تقسیم بندی میشه، همونجوری که گفتم که دونه دونه خدمتتون معرفی خواهم کرد. بواسیر یا هموروئید داخلی. ببینید زمانی که سیاه رگ‌های ملتهب شده در داخل مقعد رشد پیدا میکنن در داخل کانال رکتوم، توده‌ای رو به وجود میارن که به اون هموروئید گفته میشه. این زایده ها معمولاً بدون درد هستن، اما در 90% موارد ما شاهد خونریزی هستیم که باعث میشه فرد خونریزی رو یا در مدفوع و یا بر روی دستمال کاغذی مشاهده بکنه. علائم دیگر هموروئید داخلی شامل حس بیرون زدن توده‌ای خارج از مقعد که پس از دفع به داخل برمیگرده و همچنین سوزش و درد ناگهانی قبل از عبور مدفوع. همچنین هموروئید پرولاپس یا افتاده. این نوع از هموروئید مثل هموروئید داخلی در داخل کانال رکتوم به وجود میاد و تفاوتش با هموروئید داخلی اینه که با درد بسیار زیادی همراهه. ببینید این عارضه در حقیقت همون بواسیر داخلیه که پس از مدتی رشد میکنه و بیرون میزنه و در این هنگام ممکنه فرد در حقیقت این عارضه رو با بیرون زدگی انتهای روده اشتباه بگیره. و اما بواسیر یا هموروئید خارجی، اگر سیاه رگ در خارج مقعد ملتهب بشه و بافت اطراف اون رو درگیر بکنه، به این بیماری هموروئید خارجی گفته میشه که نشانه های اون معمولاً شامل درد، تورم، سوزش و خارش شدید هستش. اما راه های پیشگیری بیماری بواسیر یا هموروئید. ببینید چه شما به بیماری هموروئید دچار شده باشید و درمان شده باشید و چه تا به حال دچار نشده باشید، باید حتما این مواردی رو که در ادامه میگم بهتون رعایت بکنید. یعنی در حقیقت این موارد رو تمامی افراد برای پیشگیری از ابتلا به بیماری هموروئید و یا برای پیشگیری از ابتلا دوباره به این بیماری باید رعایت بکنن. چرا که اون فردی که یک بار به این بیماری مبتلا شده در حقیقت یک سیاه رگ متورم رو درمان کرده و همچنان سیاه رگ های اطراف همون سیاه رگ در معرض خطر تورم و تبدیل شدن به بیماری بواسیر هستند. این موارد شامل مصرف مواد غذایی فیبردار به جهت پیشگیری از یبوست، نوشیدن آب کافی در روز حداقل به میزان 8 لیوان، ورزش کردن و داشتن فعالیت روزانه حداقل به مدت 30 دقیقه در روز. اینکه تا میتونید یه جا نشینید و سعی کنید بایستید. زمانی که احساس دفع دارید سریعاً به دستشویی مراجعه بکنید.
مصرف بی‌رویه سیگار و مشروبات الکلی میتونه خطر احتمال ابتلا به بیماری بواسیر رو در شما افزایش بده، پس حتما از مصرف بی‌رویه اونها خودداری بکنید. و همچنین اگر به یبوست مبتلا شدید سریعا اون رو درمان بکنید و در صورت نیاز از ملین‌های طبیعی استفاده بکنید و همچنین از فشار آوردن بیش از حد به مقعد در هنگام دفع حتما خودداری بکنید. در رابطه با درمان بواسیر، ببینید بسیاری از افرادی که به بواسیر مبتلا میشن از درمان اون پرهیز میکنن، چرا که از درمان بواسیر میترسن، در صورتی که روش‌های درمان بواسیر شامل درمان بواسیر با لیزر یا عمل‌های جراحی کاملا قطعی هستند و اکثراً بدون درد هستند. روش‌های مختلفی برای درمان بواسیر وجود داره که خب 2 تای از اونها که توسط پزشک انجام میشه شامل درمان بواسیر به وسیله لیزر بدون جراحی هست و همچنین روش‌های عمل جراحی هموروئید یا بواسیر. اما روش‌های دیگه من اینجا فقط خدمت شما معرفی میکنم، فرصت نمیشه که دونه دونه اینها رو براتون باز بکنم، اما در دیسکریپشن توضیحاتش رو قرار میدم، حتما مطالعه بفرمایید. روش‌های دیگه شامل درمان‌های گیاهی و سنتی، روش‌های دارویی درمان هموروئید و روش‌های خانگی درمان هموروئید که توضیحات تک تک اینها رو داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم. اما به عنوان نکته پایانی میخوام خدمتتون عرض بکنم که اگر هموروئید رو درمان نکنید چه عوارضی میتونه براتون داشته باشه. ببینید اگر در اثر عدم توجه به توده بواسیر درمان نشده باقی بمونه، فرد رو دچار یه سری عوارض میکنه. کمخونی یا آنمی شایع ترین عارضه‌ایه که اگر بواسیر درمان نشه فرد بهش مبتلا میشه. در مواردی مشاهده میشه که خب بیرون زدگی هایی در مقعد به وجود میاد که عمل دفع و نشستن رو برای فرد بسیار سخت و دردناک میکنه و همچنین سرگیجه و سردرد از دیگر عوارضی است که اگر این بیماری رو درمان نکنید بهش مبتلا میشید. در صورتی که این عارضه ها رو تجربه کردید حتما با پزشک متخصص مشورت بکنید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید، همواره مراقب سلامتی خودتون باشید، همیشه شاد و سرخوش باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.